بینندگان عزیز و ارجمند سلام. معیارهای قانون در تنظیم مناسبت‌های جمعیتی نقش کلیدی داشته. قانونشکنی بخصوص کرداری به جامعه خطرناک، جنایت و جنایتکاری آسایشتگی را خلل‌دار ساخته به مردم تنها ناراحتی می‌آورد. چند حادثه جنایتی را که کارمندان مقامات کارهای داخلی در هفته اخیر آشکار نمودند به شما منظور می‌نماییم. در استودیو با شما ماه رخسار تولدزاده. متوجه باشید به سرخط برنامه امروزه. کلین خاندان 40,000 سومانی را تصرف کرد. از خانه پشتمانم سوم‌هایی که برای روزگار استفاده می‌بردن گرفتن. قاتل جوان دختران جزای یک عمره گرفت. مصادره زیاده از 40,000 موادهای طرفگری. این و دیگر خبر و گزارش‌های جنایتی در نشر نوبتی برنامه کریمینالی اخباری وزارت کارهای داخلی.